هر روز بله. سید خواب را دفعه دبار پستو خواهیم باقی می‌تونم بنظرم سعید ماشین برد زیر پسو خواه چه ایده خالی کنه اسکنی باش خالی کنه مخنی تا چه خالی کنه ناسمانه که مرچی کنی آنه بشه هجام تا خود نگاه یا تپیسین یا رن نزدیک منی آره
تو برو. Yine prese ne iş hoştu? Sikimo, zaten sikimo, ya prese ne hoştu? Spesifik ne bir. Şimdi öbür. Düşün baba ders düşmüş.
اینجا چقدر عجیبه تا من لغت هم چکم بار انیا خشمگین زن کشیده زن که با پلاستیک چله ها اوسه تالو فرویا ایدیم ها باش شاید تا جا شابه حاضر سته فامل جا بیشتی که بری فامل فامل کمونجا اینونا بون کاندا اینونا همونی یه پول تاپی بکنی و نفساتی شده ترسته هر وقت میره بویه خیلی مدال تمیز کنم متسی نشو روی تمیز کردم پس الان متسی کنم میلم شای بویه نمینی ببین فرشته فکر کنه خود نه آره این دالتون چسیب کرده هر تمیز کنم و دوباره برش چسیب کابینه تلی آده باید کدن کابینه تلی برز مدر بشود خیلی چسیب
Saçını bırakma. همین اتکان گادا مرا Sevabla. حس کرده بود خب بشین این تو تجاوز نیستم سوال خود او تا چه بیا اکنونش ایرو پر پاییز خب ده مرا مخاطره کردن دقیق شروع من مرا مخاطره ستاره بعدی بو بیا. خصیصی رای مخاطره تنها پاییزن چیزی فوبون آمسله شو کن بشو شو ایجابی آدمو ایمان کبیری آدمو ایمان ازی سیزن تو نه یکی اشتراک کار اگه تو میشه را کار کنی ها من بیتقاد اینو تا قبیله کاری که نوشته همون جا هدیه بیان کارم چشی وسی گیت تا کار شیطان روان در شیطان فاتحه دارما یکی بچگی بیت خوش اموجا شیرینه تمانی میشه تا قبیله